که مثلا این عشق اینجوری باشه که خب من فردا عشق میدم، درونم دارم خودمو میخورم، بعد بیام بگم خب ماما من به تو عشق میدم، بیا مثلا این چیز مال تو، بعد تو دلم میگم الهی کوفتت بشه اینو دور از جونت، منظور دارم یا کوفتت بشه داری اینو میخوری. این نه، عشق اصلا نیازی نیستش حتما تو یه چیزی رو برداری بدی به یه نفر یا به طرف بگی دوستت دارم، نه، توی درونت باید این عشق رو به اون شخص بدی. این کارو بکنی. اولین جمله متاسفمه، همون که پذیرفتی که این هستی. دومی لطفاً مرا ببخش، که همون که خودتو داری میبخشی. متاسفم، لطفاً مرا ببخش، سپاسگزارم. شکرگزاری یکی از بزرگترین چیزهاییه که من توی زندگیم واقعاً معجزه هاشو دیدم. حالا اینو بخوام از لحاظ قانون بگم برای چیه؟ تو وقتی شکرگزاری داری میکنی، توجهتو داری میبری به نکات مثبت زندگیت. تو یهو نمیای بگی که خدایا شکرت از این که مثلا شوهرم داره به هم ظلم میکنه، نه، تو در مورد چیزایی که خوشحالت میکنه و توی زندگی حالتو خوب میکنه در مورد اونا داری شکرگزاری میکنی. وقتی توجهتو میبری توی نکات مثبت زندگیت، اون نکات مثبت بیشتر میشه. چرا؟ چون کائنات شعور اینو ندارن که بفهمن تو داری به چیز بد فکر میکنی یا به چیز خوب داری فکر میکنی. از اون جنس به تو میده. تو به چیز خوب فکر کنی، باز میگه داره به این فکر میکنه، باز بهش میدم. به چیز بد فکر کنی، میگه خب باز داره به این موضوع فکر میکنه، پس خوشش میاد دیگه، بذار بهش بدم اینو. یکی از چیزاش همون سپاسگزارمه و ابراز علاقه که دوستت دارم. آره، عاشقتم. سعی کنین به مکانی که هستین. من الان جاری شد، الان میگم، من خونه‌ای که گرفتیم اومدیم از ترکیه، که اومدیم ایران 15 اسفند بود. ما می‌خواستیم خونه بخریم، به هر دلیلی نشد. بعد مجبور شدیم بریم یه جایی رو مثلا اجاره بکنیم. خونمون خیلی خوشگله، یعنی هر کی میاد مثلا خوشش میاد، میگه چه وای چقدر انرژی اینجا مثبته. اما من همیشه دوست داشتم مثلا یه خونه ویلایی مدرن داشته باشم، میدونی، یعنی یه حالتی همه چیش نو باشه، بازسازی شده باشه و اینا. اما خونه من نیمه بازسازی شده بود و من همیشه از این ناراحت بودم، میدونی، و اون خونه رو انقدر دوست داشتم، انقدر انرژیش خوب بود برای من، دوست نداشتم از اونجا برم. ولی ناخودآگاه ذهن من به این خونه همیشه من حس بد داشتم، میدونی، نازیبا بود و همیشه خونه ما یه چیزی خراب بود. یادت میاد؟ دقیقاً. ببین اصلا ناخودآگاه یهو مثلا پمپ خونمون خراب میشد، آب قطع میشد، هر روز یه ما هر روز یه داستانی. آب گرم کن. از روزی که من کتاب خوندم، حالا کتابم اسمش محدودیت صفره، دوست داشتین برین حتما بخونید، و فهمیدم که حتی این اشیایی که الان همین آلاچیقی که ما توش نشستیم، اون خونه‌ای که تو توشی، خب اونها هم انرژی دارن و حتی عشق و محبت رو متوجه میشن. خب من شروع کردم به این خونه عشق دادن به طرز معجزه آسایی. این خونه دیگه هیچیش خراب نشد و همه چیز اونجوری پیش رفت که من دوست داشتم. این یه مثال خیلی کوچیک بودا، اما من ناخودآگاه هم داشتم این کار رو انجام میدادم. و شکرگزاری رو خیلی بکنین، یه دفتر بردارین، خیلی عشق بدین به خودتون، به اطرافیانتون، به خونتون، بابت هر چیزی، هر چیز کوچیکی. الان یه دونه رژ خریدی، الان یه دونه جوراب خریدی، خدا سپاسگزارم که همین پول این جورابه رو داشتم. شاید کوچیک باشه از نظر تو، ولی همون توی کائنات تو وقتی این سپاسگزاری رو میفرستی، اون کائنات شعور کوچیک بزرگی رو نمیفهمه و باعث میشه که خیلی چیزای بزرگتر، بهتر و بیشتر تو مسیر زندگی قرار بگیرن. یعنی شعور دارن، اجسام شعور داره، هممون از انرژیم، خدا، من، تو، این آلاچیق، حتی این سگ، همه چیز و علمی این ثابت شده دیگه که اون نمیدونم، اگه ندیدین حتما توی اینترنت بزنین روی آب. علمی، آره نه، علمی اومدن
یه کلماتی رو نوشتن، روی یکیش نوشتن عشق، روی یکیش نوشتن نفرت. خب بعد اون اومدن بعد چند روز و هر روز به اون آبا مثلا یکی میومد میگفت دوستت دارم، به اون یکی میگفت متنفرم ازت. میان اون آبا رو میذارن زیر میکروسکوپ، اون آبی که بهش گفتن دوستت دارم یه شکوفه بوده و یه چیزای خیلی خوشگل، کریستالای خوشگل داشته، اما اون آبی که بهش گفتن نفرت یه کریستالای خیلی زشت و آره و اون آب ناخدا. چطوری اینا میفهمن؟ اینا که جون ندارن، اما کل جهان هستی از ارتعاشات ساخته شده. همه چیز، حتی این گوشی که تو دستته، هر چیزی که توی همین شالی که دور گردن ما روی سر ماه، همینو اگه من بهش عشق بدم اصلا ناخودآگاه انگار من زیباترم نشون میده. دکتر هولن اونجا روی خودش شروع کرده بوده، کار کرده بوده. وقتی اون بیمارای روانی رو میبینه میگه خدایا تو درون من هست که الان من اومدم اینجا. درست. توی همچین محیط خیلی وحشتناک و حتی در و دیوارای اونجا توی کتاب، حتما کتابش رو برین بخرین. محدودیت صفر. نداره، محدودیت صفر. آره. بعد خیلی جالب بوده که همه اون مریضا خوب میشن، چون اطرافیانش که به دکتر جوایتالی میگن که اصلا این در نمیمده بره معاینه کنه. آره، هیچ کدوم از مریضا رو نمیرفته ببینه، فقط میشسته توی دفتر خودش با لب خندون خوشحال، همش کلا شاد بوده این دکتره. میگه با مداد، یه مدادی که تهش یه پاکن قدیمی ها بوده، میزده رو پرونده اینا، یه چیزایی رو داشته زمزمه میکرده، داشته در حضور خداوند درون خودش رو پاکسازی میکرده و از الوهیت میخواسته که اینایی که الان من شاهدشم، من دارم این اشخاص رو دارم میبینم، حتما تو وجود من هست، پس ازت میخوام خدای همه اینا رو پاک کن. و وقتی پاک میکنه اکثریت اون بیمارستان اصلا بهبود پیدا میکنه، حتی شروع میکنه به اونام یاد میده. به در و دیوار که اصلا رنگه نمیمونده، ورقه‌ای میریخته رنگ میکردن، با عشقی که دستشو میذاره رو دیوار اون محل شروع میکنه به اونا ابراز علاقه کردن. بعد مجددا رنگ میکنن، میبینن چقدر این رنگ و دیوار پذیرفت. میخوایم کلا اینو بگیم که تمام چیزایی که ما داریم الان بیرون شاهدشیم. اگه من یه مادر شوهر بعد، همسر مثلا بعد که نگیم، اخلاقی چیزی که من دوست ندارم داره مثلا در مقابل من انجام میده، خب پس منم دارم، من این خصوصیات اخلاقی رو توی وجودم دارم و همینو من میپذیرم و از الوهیت میخوام که همه اینا رو از وجود من پاک کنه. و 3 تا دلیل هستش، این 3 تا دلیل رو بهتون بگم که بتونین اینو بیشتر متوجه بشین که من اگه مثلا توی طرف مقابلم یه آدمیه که خیلی قضاوت میکنه، اگه تو من حتی رفتم از بچگی نگاه کردم دیدم من اصلا هیچ جای زندگی هیچکی رو قضاوت نکردم، اگه این مرحله که خودت اصلا نداشتی، مرحله دوم به صورت ژن تو خانواده ما هست، به صورت ارث به من رسیده، اگر من این الان پاکسازی نکنم یک روزی از زندگیم قرار منم قضاوت کنم. اگه برگردین توی خانواده هاتون نگاه کنین متوجه میشین حالا یا مادر قضاوتگری دارین یا عمه، خاله، عمو، پدر، خواهر، برادر، یکی از اینا این کار رو دارن انجام میدن و به صورت ژن به من رسیده. و یا نه من میرم میبینم نه خودم انجام دارم میدم نه خانوادم به صورت ژن. اگه نمیشه که تو این کارا رو نکرده باشی. اکثرا شاید که هست، اکثرا من میتونم بگم 100% هست. اصلا ببین نمیتونی بگی تو یه خصلتی توی وجودت نیست، هستش به دوزهای مختلف که تو ویدیوهای قبلا به شکلهای مختلف که توضیح دادیم هستش. پس سعی کن بپذیر اینو و خیلی باهاش مقابله نکن، اینکه خودتو اذیت بکنی. نه من هیچ جا ندارم. بالاخره کائنات تو رو توی اون جایگاه قرار میده و تو میفهمی پس من حسادت رو دارم. پس سعی کن که تا اون اتفاق نیفتاده خودت بپذیری که آره من یه همچین آدمی هستم،
خودم رو میبخشم، خودم رو دوست دارم، سعی میکنم به آدمایی که از این به بعد این شکلی ان رو میبینمشون توی ذهنم. ببین من که خودم به جایگاهی نرسیدم که بخوام برم بگم که خیلی ممنون که تو منو اذیت کردی. حداقلش همین اوایلش که بخوایم بپذیریم اینه که تو توی ذهنت تشکر بکنی. یه سری چیزها نباید حتما فیزیکی باشه. تو شاید یه آدمی این نیستش که مثلا حتما باید با همه آشتی بکنی، با همه رفت آمد بکنی. این حرفای ما این نیست. شاید دور بودن تو از یک انسان به نفعت باشه. تو توی ذهنت با اون آشتی بکن، باهاش هیچ مشکلی نداشته باش. اگه توی بعد فیزیکیت هم این اتفاق افتاد مشکلی نداره، بپذیرش. اما اگه نیافتاد، میدونی به صلاح زندگیت نیست یا هر چیزی، دور بودن از این آدم برات بهتره تا نزدیک بودنه، بازم مشکلی نداره. خودتون رو چیز نکنین که بگین نه من پذیرفتم دیگه، بخشیدمش، خب من باید برم با این آدم آشتی کنم، با اینکه اون کارو با من کرده پس من میرم حالا الان من بشم اون آدم خوبه که برم از اون بخوام که با هم دیگه آشتی بکنیم. نه، نیازی نیست الان اقدام عملی خاصی نکنین. هر اقدام عملی میکنین درونی باشه. یعنی توی خودتون سعی بکنین با اون طرف آشتی بکنین، توی خودتون سعی کنین بپذیرینش، توی خودتون سعی کنین. من یه چیز دیگه هم دارم، حالا ویدیو یکم طولانی شد اما اب نداره دیگه، میاد حالا آدم بگه. یکی از چیزایی هم که آدما رو اصلا یه جورایی چجوری بگم که خوب باشه اینه که هم تو هم باید خوب باشی اما توجه کردن به نکات مثبت اونها هم باعث میشه که توی زندگی تو خیلی تاثیر میذاره. من یه نوت دارم توی گوشیم، زمانایی که حالم از یه آدمی بده، مثلا اصلا از دست مامانم ناراحتم یا اتفاقی افتاده، نمیرم خودم رو مجبور بکنم حتما نکات مثبت مامانم رو بنویسم. نه، میتونم بیام توجه همو ببرم روی نکات مثبت همسرم، روی نکات مثبت زندگیم، روی نکات مثبت سگم. آروم که شدم، شاید اصلا این آروم شدن تو یه روز، دو روز، یه هفته، ماها طول بکشه. بعد اینکه آروم شدی، پذیرفتی، حالا بیا کم کم نکات مثبت اون شخصم ببین. یه موقع‌های ما توی روابطمون، به نظرم اینو توی ویدیو بعد بگیم بهتره، این خودش یه مقوله خیلی زیاده، اما اینم یه نکته داشته باشین از این ویدیو. خیلی دیگه توجهتون رو متمرکز کنین روی نکات مثبت زندگیتون، شکرگزاری، آدما، و این باعث میشه که کائنات براتون اصلا یه چیزایی رقم میزنه که خودتون هم اصلا نمیفهمید چی شد، چرا این آدمی که این همه بد بوده تا الان با من، الان این همه با من خوبه شده بهترین دوستم. قطعا این اتفاق واسه هممون افتاده. اینو توی ویدیو بعدی حتما در موردش خیلی صحبت میکنیم. ویدیوهامون رو دنبال کنین دیگه. من مورد سومشمون، مورد سوم 3 تا مورد داره. وقتی ما توی دیگران یه اخلاق بد حالا بگیم یا یه رفتاری رو میبینیم که داریم اذیت میشیم، 3 تا مورد گفتیم داره دیگه. مورد اول یا خودمون داریم انجام میدیم این کار رو یا به صورت ژن به ما رسیده، و نکته سومو میذارم تو ویدیو بعدی بهتون توضیح میدیم انشالله. حتما این ویدیو خیلی طولانی نشه. خیلی خوشحالم که در کنارم بودی. مرسی که دارین به صحبت همون گوش میکنین. هر نظری دارین حتما برام بنویسین، هر ایده‌ای، هر موضوعی براتون خیلی براتون مهمه حتما برام بنویسین. راجبش من و رویا براتون صحبت می‌کنم. دوستتون دارم. مراقب خودتون باشین. واقعا خیلی خوشحالم که هستین توی زندگیمون. خیلی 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 خوشحالم از این مسیری که هممون داریم آگاه میشیم و در کنار هم دیگه ایم. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنین، زنگوله رو بزنین. خیلی خوشحالم. قربان شما. فعلا.